اون چیه؟ هیچکی منو دوست نداره. عزیزم منو دوست نداره. همه میکنن دستمو فرار کنم. معلم میگه خدا دیدنی نیست، همه جا هست. شما میتونید اونو حس کنید. شما میتونید با دستاتون ببینید. خدا من همه جا رو میگردم تا بالاخره یوزی دستم به خدا بخورم، همه چیزو بهش بگم، حتی هر چی توی دلم بریم سراغ اونی که از همه بهتر حرفمونو گوش میده. حالا بریم سراغ اونی که از همه بهتر حرفمونو گوش میده. نه نمیگه، اوقات تلخی نمیکنه، با اخلاق پدر مادر و زنمون و بچه هامون و دومادامون و عروسامون و رفیقامون خیلی فرق داره، اصلا شباهت به هیچکی نداره. خیلی فرق داره. چقدر جالب پیغام داده، زیره یک یارب به تو لبیک ماست. خیال نکنی بهت گوش نمیدم، خیال نکنی بهت اخم میکنم، خیال نکنی باهات اوقات تلخی میکنم. تو یه یارب درست بگو، اتون یارب ببین صدای لبیک منو میشنوی. تو یه یارب درست بگو، زیره یک یارب به تو لبیک ماست.